امروز میخوام با هم یه حلوای شیر خیلی خوشمزه بپزیم. حلوای شیر عین حلوای معمولی، حلوای سه آرده پخته میشه که لینک اونو براتون همین بالا میذارم. اما خیلی خوشمزه است، یه حلوای لطیف و خوب. پس بریم با هم آمادش کنیم. من از 1.5 لیوان شیر استفاده کردم. شما میتونین از پیمانه استفاده کنین، از لیوان، از هر وسیله استفاده میکنین برای اندازه گیری. تمام موادتون رو با همون اندازه گیری کنین. پس 1.5 لیوان شیر، 3/4 لیوان شکر و مقداری زعفران. زعفران رو میتونین از قبل دم کنین، اما خشک هم میتونین توی شیر بریزین چون کاملا توی شیر حل میشه. هم میزنم تا یه مقداری شکر توی شیر حل بشه و بعد اونو روی حرارت میذارم. وقتی نزدیک جوش شربت شیر بود، یه قاشق غذاخوری گلاب سنگین روی اون میریزم و وقتی جوش اومد از روی حرارت برش میدارم. یه لیوان آردو توی تابه ریختم و اونو روی حرارت میذارم تا یه مقدار کمی تف بدم، فقط در حدی که بو و طعم خامی اون از بین بره و رنگ اون زیاد تغییر نکنه. من توی تابه درست میکنم به دلیل اینکه بهتر ببینین، وگرنه که حلوا توی قابلمه خیلی راحت تر درست میشه. حلوا رو باید دائم هم بزنین تا به این شکل و این رنگ در بیاد. یه مقدار کمی رنگش از سفیدی برگشته. دائم باید هم زده بشه. بعد حرارت خاموش میکنم و روغن و کره رو بهش اضافه میکنم. میتونین از هر دو روغن مایع و جامد استفاده کنین، یا اینکه روغن جامد و کره، روغن مایع و کره، یا روغن جامد و روغن مایع. حدود 3/4 لیوان روغن لازم داریم. حرارت همچنان خاموشه. آرد و خوب با روغن مخلوط میکنم. البته روغن و کره است، چون کره طعم خیلی خوبی به حلوا میده. بعد حرارت رو روشن میکنم و یه مقداری هم آردو با روغن تف میدم. البته نباید زیاد تف بخوره که رنگ اون تغییر نکنه، فقط در حدی که طعم خامی کره و روغن از بین بره. بعد حرارت رو دوباره خاموش میکنم و شیر رو کم کم بهش اضافه میکنم. حتما حرارت خاموش باشه. اگر یه دفعه شیر رو اضافه کنین سخت میشه براتون مخلوط کردن شیر و حلوا. کامل تمام شیره رو میریزم، حرارت رو روشن میکنم روی حرارت کم، خوب هم زده بشه تا شیر و آرد کامل با هم مخلوط بشه. و حرارت باید کاملا کم باشه. پس یادتون باشه حتما حلوا رو توی قابلمه بپزین که راحت تر
همزده میشه و در آخر میتونین اونو راحت گهواره کنین. گهواره کردن به این حالت از پخت حلوا میگن که حلوا رو به روغن میندازه. بعد حلوا رو توی ظرفی که در نظر دارم میریزم، روی اونو صاف میکنم و بعد با ابزاری که توی تمام خونه ها هست، یک کارد آشپزخونه، اونو طرح میدم. خیلی راحت. حلوای شیر یه دسر سنتی ایرانیه که در بیشتر شهرها و استانهای ایران طبخ میشه. من تعدادی پخت انواع حلوا و همچنین تزیین حلوا رو توی یک جا جمع کردم که لینک اونو براتون پایان همین ویدیو میذارم. همینطور که میبینین خیلی راحت میتونین با یک کارد آشپزخونه طرحی قشنگ روی حلوا بندازین. من یه مقدار از حلوا رو کنار نگه داشتم توی قیف تا بعد دور اونو بتونم با قیف و ماسوره شکوفه بزنم. حالا دور اونو شکوفه میزنم. دوستان عزیز، اگر از این آموزش خوشتون اومد و مفید بود براتون، حتما لایک کنین، کامنت بذارین و بگین که حلوایی که توی شهر شما پخته میشه چه نوع حلواییه. و اگر مایل بودین میتونین طرز تهیه اونو برای من بنویسین تا من بپزم و فیلم بگیرم و برای همه دوستان بذارم تا همه استفاده بکنن. حلوا آماده شده، بفرمایید نوش جان. جای همه شما عزیزان خالی. خدا نگهدارتون.